غذای کپک زده اگر بخوری یا احتمال داره حالت به هم بخوره یا ممکنه تو بدترین حالتش بیفتی بمیری. و ما بعضی آشنا دوستان داریم که مثلا یه تیکه گوجه فرنگی اون قسمتی که کپک زده رو جدا میکنن و بقیه‌اش رو استفاده میکنن. که توی این ویدیو ما به صورت خیلی جدی توی این حوزه وارد شدیم که بفهمیم آیا بقیه اون گوجه سالمه یا نه به اون کپک آغشته شده. حالا کپک ها چی هن؟ کپک ها همون در اصل همون قارچان که ما تو زبان فارسی همه رو قارچ حساب میکنیم دیگه، ولی توی زبان انگلیسی ما یه کلمه ای داریم به نام فانجی که این چجوری حساب میشه. شما اینجوری فرض کنید که فانجی سرشاخه این گروهه و ما ماشروم ها و بعدش کپک ها رو داریم. اینجوری ما میتونیم یه دسته‌بندی کلی از این داشته باشیم و اگر بخوایم به گیاهان نسبت بدیم میتونیم ماشروم ها رو به درخت‌ها و اون سمت کپک ها رو مثل جلبک ها که واحد ساختاری تقریبا یکسانی دارن اشاره کنیم. حالا بیایم یکم تو ساختار کپک ها ریزتر بشیم. در اصل کپک ها واحد ساختاری خیلی کوچیک‌تری به نام هیف تشکیل شدن که این هیفا که به این شکلیه که حالا ما داریم نشون میدیم کنار هم قرار میگیره و یه حالت شاخه مانندی پیدا میکنه که به اون میگن میسلیوم. و حالا اون محصولاتی که ما میبینیم یا اون میوه‌ای که میبینیم کپک زده اون قسمت سفید یا خاکستریشون اونا هاگاشن که چون اتصال خیلی شلی دارن و صفر نیست با یه نسیمی بادی که حالا بهش میخوره خیلی راحت میتونه جدا شه و یه روی غذاهای محصولات دیگه بشینه و خیلی راحت ما اونو بخوریم و دوباره کپک وارد سیستم بدن ما میشه. حالا ما تا اینجا اومدیم دقیقاً چیش ما رو میتونه بکشه. بعد برگردیم به اون ترشحاتی که این میسلیوم ها دارن که بهش میگن مایکوتوکسین که متابولیسم ثانوی اون کپک هاست و باعث میشه سیستم دفاعی بدن خیلی افت کنه و تا یه جایی متوقف بشه و میتونه باعث اختلال توی کبد، کلیه و یا حتی اسهال و استفراغ بشه و در حالت خیلی بدش میتونه باعث سرطان و یا حتی مرگ بشه. و حالا این مایکوتوکسین ها هم بیرون از اون ساختار اون کپک میتونن ترشح پیدا کنن که توی این مقاله به صورت خیلی جدی روش تحقیق شده و نتایجی به دست اومده. سازمان غذاداری آمریکا یا همون FDA توی گزارشی مطرح میکنه که اون محصولات غذایی یا اون میوه ها که بافت‌های شلتر و یا نرمتری دارن میتونن در معرض کپک زدن بیشتری قرار بگیرن و مایکوتوکسین راحت‌تر توشون انتشار پیدا میکنه، مثل گوجه فرنگی، کدو، بادمجون و یا خیار. ولی توی محصولات یا میوه‌ها که با بافت سفتن مثل هویج، سیب زمینی، پیاز این مایکوتوکسین نمیتونه راحت‌تر ترشح پیدا بکنه و دیرتر کپک میزنه. مایکوتوکسینا همچنین میتونن باعث سرکوب کردن سیستم دفاعی بدن هم بشه که واسه همین راحت‌تر سرطان میتونه رشد کنه. حالا چند درصد از این سرطانایی که ما میگیریم از مایکوتوکسین کپکه؟ والا کسی نمیدونه. حالا تو چه شرایطی محصولات یا میوه‌ای که داری میتونه کپک بزنه؟ از جمله این شرایط میشه به محیط تاریک، مرطوب، گرم و جریان هوایی که خیلی مناسب باشه اشاره کرد. که ما برداشتیم یه تیکه نون و حالا با این شرایطی که گفتم یه ذره مرطوبش کردیم، گذاشتیم جایی که تاریکه و یه ذره مرطوبه و گرماش اوکیه، داخل حالا یه پلاستیکی که هوام کمتر بهش برسه و خوش نشه ولی کپک نزد و سالم بود. حالا چیکار کنیم که مواد غذاییمون کپک نزنه؟ خیلی چیز خاصی نی، همون شرایطی که گفتم و رعایت میکنی که تو اون شرایط نباشه، چیز خاصی نی. و این که در پلاستیک حالا نون یا هر چیزی رو خیلی محکم ببندین. اگر هم که پولتون زیادی کرده میتونین وکیوم کنین پلاستیکا رو. حالا همه کپک ها هم بد نیستن. مثلا ما پنیر کپک زده رو داریم که بهش میگن بلو چیز و اون کپک کنترل شده توسط انسانه و واقعا ضرر و یا مخاطره‌ای با سیستم بدن انسان نداره. حالا برمیگردیم به اون سوال اول، آیا کپک بخوریم میمیریم؟ خیلی راحت بخوام جواب بدم باز بستگی داره. اگر آلرژی داشته باشید ممکن حالتون به هم بخوره، ولی اگر نداشته باشید ممکن همون آفلاتوکسین تو بدنتون جمع آوری بشه. و یه مبحثی داریم که اگر از یه حد بیشتر آفلاتوکسین توی بدن تجمع پیدا بکنه اون موقع میتونه باعث سرطان یا حتی مرگ بشه، ولی قبل از اون اوکی.
یعنی شما حتی میتونید تو 60 70 سالگی هم بیاین آفلاتوکسین بخوریم و ممکنه هیچیتون نشه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، یه ویدیو دیگه ما داریم که در مورد گلوتنه و حتما ساب کنید و لایک بزنید و زنگوله اون پایینم بزنید رو آل که هر وقت ویدیو جدیدی ما گذاشتیم اطلاع داشته باشید و بیاد ببینید. چون سابسکرایب کنید، کامنت بذارید، پلیز خواهش میکنم.